28 اکتبر 2010 ایرانی ها با پدیده جالبی روبرو شدند. در شبکه های اجتماعی صحبت از شبکه تلویزیونی خواننده معروف ایرانی بود. شبکه تلویزیونی گوگوش که از لندن پخش می شد. این تصور از نام یکی از برنامه های این شبکه به وجود آمده بود. برنامه آکادمی موسیقی گوگوش. اما با شروع و ادامه فعالیت‌های این شبکه این تصور از بین رفت که یک شخص حقیقی هزینه‌های آن را تأمین کند. شبکه من و تو بیشک در میان شبکه‌های تلویزیونی ایرانی یک اتفاق محسوب می‌شود. شبکه‌های ایرانی تا قبل از آن یا سیاسی بودند. چی گفتی؟ گفتم با هم عروسی می‌کنی؟ یا دوبله و ترجمه. تلویزیون من و تو به نظرم راه درازی رو در مدت کوتاهی طی کرده و خب این خودش نشانه موفقیت هست. یعنی تلویزیونی که یک موقعی به شکل تلویزیون آنلاین یا اینترنتی و به نام ببین تیوی تجربه های خودش شروع کرد، تبدیل شد به یه تلویزیون ماهواره‌ای که خب میلیون ها نفر بیننده داره و برنامه هاش خیلی موفق هستن. به طور کلی می شود گفت که تلویزیونی است که صاحب سبکه و بسیاری از خانواده های ایرانی دوستش دارن و میتونن به راحتی بدون اینکه صحنه های ناراحت کننده ای ببینن بشینن با هم دیگه این تلویزیون رو تماشا بکنن. شبکه من و تو با برنامه سازی هایی که پیش از این چندان در تلویزیون های ایرانی مرسوم نبود، بخشی که پیش از این برای مخاطب های فارسی زبان شبکه های خارج از ایران نادیده گرفته شده بود را دوباره تعریف کرد. بخش سرگرمی که به کاری بجز دوبله فیلم و سریال مشغول بود. برنامه های مثل آکادمی گوگوش که شبیه به آنچه در کشورهای دیگر دیده می شود، شرکت کنندگان با هم برای رسیدن به هدفی رقابت می کنند و رأی بیننده ها ماندن یا نماندن آنها را در مسابقات تعیین می کنند. بفرمایید شام که بسیاری آن را ماکت کوچکی از جامعه این روزهای ایران می‌دانند. یا کمک گرفته، یا یکی تو خونه کمکش کرده، یا یکی از قبل درست کرده گذاشته جایگزین کرده، گوشی دوربین فقط یه مقدار نشون داده یا هر چیز. CIA مگه اینجا؟ برنامه‌های شوخی و سرگرمی مثل دکتر کپی که نیشتری هم به سیاست می‌زنند. تازه مگه نشنیدی تو مهد کودک هم دیگه نمیتونن رقص و آواز این بچه کوچولو ها بخونن. اون رئیس سازمان بهسیسی برداشت گفت دیگه نمیتونن. و برنامه هایی با اجرای مجریان این شبکه که با اجرای مجریان بسیاری از شبکه های فارسی زبان پیشین متفاوت بود. من و تو یک تلاش ناموفق را هم در کارنامه خود ثبت کرده است. شبکه من و توی دو که قرار بود با رویکردی متفاوت فقط مستند پخش کند و بعد از چند ماه فعالیت با شبکه اول من و تو تلفیق شد و نتوانست پخشش را مستقلن ادامه دهد. من و تو که توانست مخاطبان بسیاری را پای تلویزیون ها بکشاند، البته هیچ وقت در زمینه خبر و اطلاع رسانی حرف خاصی برای گفتن نداشت. من تو اصولا شبکه خبری نیست و علاقه هم نداره. شیوهی هم که داره خبر رو ارائه میکنه، به خصوص در اوایل، حالا نه تو این 5-6 ماه اخیر، خیلی غیر رسمیه، حالت گپ داره. خب حالا ببینیم بچه ها امروز چه خبرها بود. این خیلی جدی گرفته نمیشد توی دنیای خبر، یعنی کسی برای خبر به من تو مراجعه نمی کرد، ولی من و تو در واقع تو این ماهای اخیر یه مقدار بخش خبریش رو تقویت کرده، جدیتر شده، ادیتوریال بهتری داره و اینها. این نظر دوم رو ایجاد میکنه که یه دیگه از اول هم معتقد بودن و حالا نشانه های بیشتری میبینن که ممکنه من و تو در واقع به قول معروف میخواسته خبر رو یا سیاست رو در ساندویچی از سرگرمی به مردم بده. اگرچه این شبکه سرگرمی محسوب می شود، اما باز هم از گزندهای طرفداران حکومت ایران در امان نیست. این وبلاگ یکی از مجریان شبکه ماهواره فارسی زبان به نام من و توه که خودش یکی از گردانندگان این شبکه هم هست. شبکه‌ای که بعضی ها از اون به عنوان شعبه ضد فرهنگی بی بی سی هم یاد. با گذشت 2 سال از شروع فعالیت این شبکه، هنوز ابهامات در زمینه سرمایه گذار آن به قوت خود باقی است. دست‌اندرکاران این شبکه حاضر به گفتگو با ما و پاسخ دادن به این ابهام نشدند.